دوستان السلام علیکم. ما هستم آقا کاظم اور در یوتیوب چینل شما را خوش آمدید میگم. اور این تایم ما همدم در خانه سید رضا آقا که سماجی کارکون هستند و یک زیرک سیاستدان هستند که در مسئله مسائل عوام که هستند نظرشین هستند. اور همیتر یک مسئله که هست دیشاو پیش آمده بود در گلستان تاون که وقتی که غیر قوم که هستند بچه که هستند در کلان تعداد از بله گیٹ بال مشودن دیگه تابالی که هستن کس نوٹیس هم نگرفته این چیز را، چرا که او جای یکی تر جای است که آبادی است اور پرایوسی یک مردم که هستن یک سیاسراز اونجا مورا مایه او متاثر میشه از این چیز که است دیگه دبلیزی که است باید آدم که است نوٹیس بگیره. اور برای چیز ما همدم که چرا که یک اترخان ازاره که است اوگنا بیباک آدم است اوگنا که است گب میزدن در مسئله که است یک سید رضا آقا که است دیگه اترخان که است. ما چند روز پیشم خانهشم که است رفته بودم برای یک مسئله مسائل که است. ما گفتم یک اینترویو که زنا کنم لیکن از خانهش که است مرا نمبر از نار که داد یوفون را او که است نه जे कंप्यूटर हमेशा जवाब मिला دیگه مالی مسئله که دیدم ما گفتم که بیا پیش سید رضا آقا که ایسا یک علمو آدم است که ایتم هر تایم برای خدمت عوام که ایسا موجوده. آقا جان سلام علیکم. و علیکم السلام آقا صاحب. چی حال آقا خوب هستین؟ بسیار خوش آمدید میگم شما خانه از مو غریبا دلمدار روड نصرآباد همابین بسیار خوش آمدید. جی آقا صاحب دیشاو که است ما صبح دبنه چیزا دیدم من فیسبوک که است که غیر قوم که است ایتر از بله دیوارات توب مکت بال مشد تام شد خاص بگی که یگو که است نه کس کی ریڈ مونه نه پولیس برای چیزا مجرم را گرفتو که است ملزم گرفتو که است نه دیگه او رنگا ایتر بیباکی ما دیدم که ما گفتم یاری در کجا باشی بس که دیدم که بچه آزرا که است گب میزد که بایی گنا که است غیر افغانا که است از بله دیوارا که است دمنه چیزا توپ مونن در او فهمیدی بخی ایتر معلوم شد که یاری علاقه هزاره تاون نیه شاید پشتون آباد باشه. شما چی میگین آقا صاحب در باره که است؟ ولی اگر پشتون آباد باشد یا سریاب روड باشد یا جناتون باشد انسان باید امو مردمی که اونجا آباد است او پشتون آباد یا بلوچ قوم مثال یا بایی پنجابی قوم یا عیسائی قوم ما ممی کار اگر بچای هزاره کنه ما هم مزمد مون و جیزی چی است آقا جان که یہ روی برویش اگر شما سیده توخ کنین دیستراست با تچ چیزا بینظیر اسپیتال است جستی چپ تمام امی ایریه سولیکر بله مین روڈ خانای هزاره قوم است و رو 9 نمبر گیڑ هم که است امی 9 نمبر یک پیدل رایی گیڑ است که مردم پیدل تنا تیر شونه ٹھیک ہے لیکن اینا پیدل از اونجی تیر نموشه و گیڑ که بند است و گلستان تون خانه گرشی چاپی است از خود چوکیدار داره جی آقا صاحب دیگه او گیٹ که است اونجی تقریبا 100 سے زیادہ خانه موجود است گیڑی 9 نمبر گلستان تون است. این مثال مو برادرای پشتون باشد پنجابی باشد بلوچ باشد مو خوش آمدید موگی که بایی شما برای میچ در قیم پاپای استیڈیم برای میچ آمدید این شما برای از این نمادید این گبر شما میگید که آقا جان اینا بله گیٹ نمبر 9 چرا بال شده. ما هم توی سوشل میڈیا دیدم امروز در فیسبوک یک آیدی هزاره شیر شده بود من میره شیر کردم در بابت ازی ما خود ما اونجا رفتم ویدیو اپلود کردم از آیدی 13000 دیگه مو اول صوبایی حکومت را در نوٹیس شی میاری که بسیار خوش آمدید آمده که بایی چمن کلاریای چمنی کویتا شهر بایی از موستا بایی چاره مو داره که بایی از یک روز تا 12 روز در علمدار روड قیم پاپای استیڈیم کلاریا خدا نخسته کدام زخمی نشده کدام جنگ پشتون و هزاره نشده کدام بلوچ کدام عیسائی بطور یک گلدسته یک بایی چاره بوده که دو امن و امانی میش منی کویچه کراچی دیشا و فینل بوده یک صوبایی حکومت که سرفراز بکچی وزرالای بلوچستان است وزرالای از مو است. اگر خدا شاید ما خبر ما بودم انتظامات خوب بوتل ما از کی گیله دارم خو ما از کپچنایی که بایی حاضره بوده یا افغان بوده بلوچ ما را اگر اطلاع میده ما بوتل خدمتی صوبایی حکومت را میکنم چرا ایریز مستمو هزاره قوم میمان نواز است و میتر مورا لیجتا کم میشناخته میتر که زرک شما میگردیم که در قبیالیس مگه ما نماینده استم کاش اینا واتساپ نمبر از مور داشت فون مور اطلاع میداد مو خدمتی از القبیالیس وزیر قانون که دورانی بین از مو بوده اینا آمده و مو اینا را خدمت انجام میدادی و گلوم که ساتھ خوش آمدید مکدی در قیم پاپای استیڈیم مو یک سوشل ورکر
آدم است آقا جان. جی جی مو از اینا گله داره که مو خبر نشده، خدا شاید مو صوبایی حکومت بلوچستان پروتکل میدادی که دی ایریا از مو است جی امی ترکیبای پولیس از پول جب خان موترسایکل د بل روड نمیلا गाड़ी र नमेला कि भाई वज़ीर आला साहब तशरीफ में आ जी जी लेकिन मोमगी चारदौली हजारा कौम की आबाद अस्ते माई एरिया अलका 42 कोयटा 5 नुमाइंदगी दावा दरम और माँ हस्तम एक सोशल वर्कर की माँ हमेश बड़ी मसला मसाइल हजारा कौम माँ गब गुफ्तम लेकिन 2023 आगा जान द नोटिस शुम्यारम आजिफिदा सदर गुलिस्तान टोन هنا مگفت مو مردم ادارتون گاڑی ایشلین جنا ملینا شرشور من آجی فدا کی گلستان تون خود چی دا پالوی پارگی آغرزا او سیٹ خانه شه صحیح 2023 سال صحیح لیکن 2000 یعنی خدا شاید دروغ نمگم جی دا 5 محرمی انمیزی ما کی تیر شد جی آقا جان کی صدر گلستان تون آجی کنه خدا اگر آجی نی همی جواد بائی که استا کی دا گلستان تون دمی ایریا خانه زیست جی اینام لایف ماده کی مو بروری ولر نمیلی کی لوډو بازی کنه مو نمیلی دان درگه مخاو کنه مو نمیلی کی گاڑیای که ساده کی نه شر شور منه لیکن 12 روز اینجی فوتبال بازی شده ای صدر گلستان تون است ای ازادارا رو مگفت کی ما د خلاف ازادارا پولیس میرم جواد صدر گلستان تون مگفت لیکن شما دیدین از یک روز تا 12 روز فهمیدی کی بای شر شور کو دونجی هست دیگه چرا مای چست گل دیم شرشوره کی نزنیم شرشوره لیکن موز کی گلمونی موز عزیز خود خو گلمونی موز گلستان تون وانه گلمونی مگر شما میگردین که در روز اولی تاثیر روزی یک سرکش میلگا یک سوزیکی دخترو بچه ریزه بچه در شکل 5 ساله 8 ساله که بله بندبا چکر میزنه گلستان تون والا ایجیر درخواست میده ایسی چو کینٹ درخواست میده اونا مگه از 9 بجه بعد شما با یکی است در این روড گوڑه نشین سرکش نشین گلستان تون والا اینوی جایی که می واقع شده دیشاو که باید مثال 26 تاریخ مهینه 2025 سال که ای واقع شده لیکن 12 روز شرشور شده گلستان تون چطوره فچوی کنچه نه عوام درخواست در خلاف ازی ای پاپای شیریم نداده نه ای صدر که موجوده که در خلاف ازادار که جواد بایی خود چه مگفت که ما پولیس میرم ای قد پولیسی کن سلام دعا داره جواد بایی قد قیدآباد چو سلام دعا داره قد डी एस पी हनवर खूप टाइट अंडवाले दिसते की मा चश्मिदीत गवाईन दलमदार रोड कैमरा हम लगी दा कि भाई 24 घंटा दमने दफ्तरी रुई बुरी ईदगाह की DSP अनवर उनजी मौजूद असता दा पेश जवाद चतोरी उरी इतला न दा सही तो खुना خود صدر شست امروز د ایریا اگر خدا نخسته یک بم پارشونه ای مردم اور اونجی هزارها کوچ استاد است شما میگردین که مای محرم است مای محرم است که 24 تاریخ مگفت قافله کربلا موره لیکن امروز 27 تاریخ است تبالی قافله ویزی ایران ویزی عراق مردم را ملاو نشده دی شاوم 6 کوچ از پنجاب آماده در اینجی کویتا شهر وزیر داخله محسن نقوی صاحب هم اینجا آماده در کویتا شهر از سرفراز بوچی درست ملاو شده لیکن گبی است آقا جان کی بایی که است مطلب بله همزی کار را گرمی دیوال را سید رضا یا برار سید رضا یا هزاره قوم نوجوانا د مالی باغ بوره بله چاردولی پشتونا بالچونا خو بله 1000 بچه فایار موشه مگه سید رضا مردم را د اشتیال میره عالمی افغانای برادرات بله مله از مو بله گیڑی از مو که اونجی مله 300 قدم از او گیڑ تا قیم پاپای شیرم که هر گز که تم یک گز قدم بیلی او 300 قدم را دور است لیکن اینا مین روड اشته از منی مله انتر موشه خو باید د خلاف ازی آدما فایار شونه خلاف ازی آدما قانونی کاروائی شونه لیکن اینجی ایسی چوی کن DSP انور ایسی چوی قیدآباد لیکن اینا را که است خلاف شی کاروائی نمونه صدر شی که گلستان تون جواد است خلاف شی کاروائی نمونه وجه ازی چیه که تو 12 روز شرشور برداشت داره لیکن امروز که بایی بله دیوالای تو بال شده ای برادرای پشتون یا بلوچ هر کس کی بوده چاہے وہ ہزارہ بوده باید تو خلاف تو کاروائی کنی لیکن ہزارہ نہ بوده منی اوڈیو صاف پشتون نظر آمده صحیح دیگه بگی آقا جان آقا جان بسیار صحیح گواز دین شما دیگه گنجایشش نمانده ठीक है कि मुदबलेजी मलेजी मुख्तलिफ की इदारा सियासी पार्टियाँ है बशक्ल खाली खजारा बशक्ल खुद जवाब मुका कि माँ पुलिस कोई नम ये चरा इनाले कि तू सदर मस्ते के नहीं वाक्यरा इमरोज 27 तारीख की माँ लाइव पूरी काजिम ब्लॉगर चैनल की माँ यूट्यूब चैनल शुमा गाजान खान तशरीफ मादिम माँ पैगाम द कौम मैरुम ये द खिलाफ अज़ादारा पेश पुलिस मोरा
امروز کی واقع دیشاوی کلان واقع صبح خدا نخواسته بله دو اولی بورا مطلب خانه ر سامان چرتوزی کنه خو کی ذمه‌واره همین علاقه پلیس ذمه‌واره جی در این شما میگردین که پلیس بسیار خاموشی اختیار مونه لیکن یک بچه افغان که یک دختر که یک واقع موشه وری که است بله 200 بچه اف آی آر من از طرف سچوی کینت ها جی که بای امروز اینا چاردولی را پامال مونه خلاف چاردولی از مونن گناموس از مو بله دیوال موبایل موشه سچوی کینت بله یک افغان اف آی آر نموشه خو باید خلاف از افغان اف آی آر شونه بعد د چوکی شهدا کو واپسی اینا بله پیکس زکی ما بله موټکارا ما موټرسایکلا ما ناربازی ها من لمدار روड اگر یک جوانی نادان شرپسند خدا نخواسته یگو نوجوانی از مو مردم یگو گب بوگه جوابی افغانارک بی بری چیستو ناربازی منی خو ناربازی منه گراوند کنو منه ملا منه باز امی 100 بچی افغان یا 200 بچی افغان روی بروی اگر 300 بچی حضرت بال شونه خو یک باز جنگ پیدا موشه ای منکل باز جنگ افغان و بلوچ جور موشه ای کی زماره یا جی پلیس زماره سی چو کین زماره قیداباد چو زماره ورمی تا شما میگردین سرفراز بکچی زماره چرا این مایچه در سریاب روড نمونه این مایچه چرا در جناتون نمونه چرا در استیڈیم نمونه که در این جمونه مثال گبا لیکن در ایریا مور نادره نمیده در حسابی نادره مو فیل استه در حسابی پاسپورت آفیس فیل استه در حسابی گیس و بجلی مو فیل استه آقا جان باید اینی چیزاره اگر اینا شوق میخواه دیری از مو شوق میمانی کستی خود کو جور منه باید برای از این ایریا مردم هم یکنی مثال گورنمنت شده از طرف سرفراز بکتی بینظیر اسپیتال موجود است دوایا ملاو نموشه دکتر نیه سر تیم آقا صاحب دیر انسان درد مونه بسیار مهربانی آقا صاحب جور باشین خوب گبا زدین شما دیگه دوستا اینا آقا جان که است همیشه تیاره برای گپ زدو که است برای هر مسئله مسائل کی بود دیگه چینل از مورم که است نه همیشه توخ کن لایک کن بسیار مهربانی جور باشه آقا صاحب